سلام بر بزرگمرد عرصه هنر محمد رضا گلزار. آقای گلزار من عاشقتونم. آقای گلزار من تا حالا 3 بار به خاطر شما خودکشی کردم. آقای گلزار میمیرم براتون. کی هست؟ مرز گلزار یکی از هنرپیشه‌های معروف اینجاست، شما نمی‌شناسید. آقای گلزار یه هنرمند ایرانیه، یعنی اینکه این مرد به این زودیا که محل کسی نمیذاره. رضا جون میشه چند لحظه خصوصی صحبت کنیم؟ آقای گلزار نمیتونین با احساسات من، با احساسات یه ایرانی که عاشق ستاره‌اش شما محمول کنید. من نمیذارم دل منو بشکنید شما. راست تو با حیای دعوت شده میگم نکن باش، ما دوستیم. سلام. اتفاقی افتاده؟ یاسمین بیا تو. بیام؟ نه بذارم اینه که ما اینجا دو تا پسر مجردیم. خب اینطوری که خیلی بهتره، من دیگه اصلا نمیترسم. یعنی الان خودشو مهمونش تو خونه. کجاست؟ بیا بشین کارت دارم. کجاست؟ تو میدونی من چقدر دوستت دارم؟ اگه دوستم داشتی تو سر میبری با بابام صحبت می‌کنی. کجا رضا؟ من خونه که زن غریبه است نمیتونم بمونم. من گذاشتم تو میری. حالا ببین رضا نمیری. نه که جر میکنه. دوستش داری یا نه؟ گفتم که به تو چه؟ مگه نمیدونی من چقدر دوستت دارم؟ آخه بابا این بازیگرا به خدا روانی هم. بابا این دختر مردم چه بلایی سرشون اومد. دختر بدجوری رفته تو مخت من؟ به قرآن مجید پاتو بذاری تو خونه من قلم پاتو خورد میکنم. آدم فروش. یه زن دیگه بگیری. کدوم زنه؟ شهناز. شهناز کیه؟ شهناز افشار. زن گرفته. اگه وجدان گرفته؟ چی؟ اگه قصد ازدواج داشتین خب یه ذره نگاه میکردین دور و برتون و بالاخره دخترای خوب کم نیستن. دلم گلزار پوشونه. نه خدا مگه نمیگین جشنه؟ چرا پوشونه جونه؟ من اسمم محمد رضاست. رضا سلام. ببخشید فامیلیتون؟ گلزار. خیلی نهید بمیرم برات. میگه من لباس ندارم بیا. بله. خب بنی آدم اعضای یکدیگرند آقای گلزار. بعدم دوباره هنر نزد ایرانیان هست. بس هرچی میگم حقیقته، بسته به اون سلیقته. حالا میخواد بشنو نمیخواد نشنو. نه حالا خیر ندیدم به دنیا، یک دم نشد که جادی با من بشه آشنا. نه حالا خیر ندیدم به دنیا، یک دم نشد که جادی